L'ex-prisonnier va devenir président. Il va libérer le pays de l'apartheid. در حالی که دوران جدیدی پس از مرگ نلسون ماندلا در آفریقای جنوبی آغاز خواهد شد، این امکان را داشتیم تا با ژان ایو اولیویه مشهور به آقای ژاک که در مستندی مربوط به ماندلا قهرمان اصلی است گفتگو کنیم. بدون آنکه توضیح بیشتری راجع به این مستند بدهیم، می‌خواهیم بیشتر از نلسون ماندلا رهبر فقید جنبش ضد نژادپرستی آفریقا بگوید. 13 فوریه سال 1990 زمانی که ماندلا پس از 27 سال آزاد شد، در مقابل انبوهی از جمعیت که در ورزشگاه فوتبال به دیدارش آمده بودند گفتید ماندلا چیزی از من نمی‌داند. این مسئله یکی از رازهای تاریخ است، ولی سرنوشت ما به هم پیوند خورده است. شما فرد گمنامی بودید. آن زمان چه احساسی داشتید؟ فوق‌العاده بود. برای اولین بار بود که با او ملاقات می‌کردم. مردی که به خاطرش رنج فراوانی تحمل کرده بودم حالا جلوی من حاضر بود. ناگهان احساس عجیبی تمام وجودم را گرفت. احساسی شگفت‌انگیز. ماندلا بعدها زمانی که از نقش شما در زندگیش آگاه می شود برایتان از این نقش می گوید. چه نظری راجع به مردی که در مقابلتان بود داشتید؟ ابتدا بگویم که دست دادن با ماندلا و همنشینی با او، گفتگو با ماندلا برایم شبیه یک معجزه بود. او همچنان با همان پیراهن و کراوات معروفش بود و هنوز پیراهن رنگین و مشهور مادیبا را بر تن نکرده بود. به سادگی از من پذیرایی کرد و گفتگو را آغاز کردیم. درباره آنچه را که انجام داده بودم و درباره فعالیت‌هایش. نگاهم را راجع به آفریقای جنوبی توصیف کردم، در مورد اتفاقاتی که افتاده بود و چرایی فعالیت‌هایم. در همان لحظه متوجه شدم دوربینم را جا گذاشتم. این مسئله دلگیرم کرد، اما دلیل آن هیجان ناشی از دیدار بود. زمانی که از من خواست مانند تمام کسانی که به دیدارش می‌رفتند عکسی بگیریم، نمی‌دانستم چگونه به او بگویم دوربین عکاسیم را جا گذاشتم. در آن زمان از تلفن‌های همراه امروزی هم خبری نبود. تنها چیزی که در آن لحظه به ذهنم رسید این بود که آقای ماندلا، من ترجیح میدم تصویر شما را برای همیشه در قلبم نگاه دارم. Et je ne trouve qu'à lui dire, écoutez, Monsieur Mandela, merci beaucoup, mais je préfère garder votre image dans mon cœur. Et cela این مسئله البته دیرتر دردسر حساس شد، چرا که دفعه‌های بعدی که به دیدن نلسون ماندلا رفتم به همین واسطه دوربینم را با خودم نمی بردم و همین خاطر عکس‌های 2 نفره با او ندارم و همیشه نفر سومی در عکس‌ها بوده است. Et c'est seulement des tiers qui ont fait des photos de moi avec Mandela. باید یادآوری کنیم که در دهه 60 به مدتی طولانی و حتی زمانی که ماندلا تبدیل به اسطوره شد، از نگاه بسیاری از سیاستمداران غربی تروریستی بیش نبود. فکر می‌کنید چگونه نلسون ماندلا بدل به مرد صلح شد و چهره آفریقای جنوبی را برای جهانیان تغییر داد؟ تروریست نامیدن ماندلا توسط سیاستمداران مشهور چون تاچر و ریگان صورت گرفت. او را تروریست نامیدند تنها به یک دلیل: حامیان او مارکسیست لنینیست‌های دوران بودند. گروه‌هایی که دشمنی دیرینه با راست محافظه‌کار آنگلوساکسون دارد. بنابراین همه کاری کردند تا شخصیتش را تخریب کنند، تا شهرتش را زیر سوال ببرند. فشارها برای آزادیش زیاد شد، اما در این حال به مدت 3 سال از او می‌خواستند در صورت آزادی باید از خشونت پرهیز کند. اما ماندلا مصمم و راسخ ماند و نپذیرفت که دست از خشونتی که وجود ندارد بکشد. به یاد دارید که خبر آزادیش را اولین بار فردریک دوکلر، رئیس جمهوری وقت آفریقای جنوبی اعلام کرد. او بیان کرد که دولت بدون هیچ پیش شرطی ماندلا را آزاد کرده است. این نگاه خشونت‌آمیز به فعالیت‌های سیاسی او به جای کمک به دشمنانش بدل به سلاحی مناسب شد برای ماندلا. او می‌دانست اگر حامیانش دست از خشونت بردارند دیگر توان تهدید و التیماتوم علیه دولت را از دست خواهند داد. میراث ماندلا برای آفریقای جنوبی و برای قاره سیاه در چیست؟ کدام رهبر آفریقایی بیش از دیگران با او در ارتباط بود؟ خیلی خوشحالم از این سوالی که مطرح کردید.
ما همیشه نقش بزرگ ماندلا در آفریقا را، در این قاره سیاه را نادیده میگیریم، ندایش را، مأموریتش را، در حالی که او به نوعی عقاید آفریقایی های را از نو فتح می کند. او می تواند نگاه رهبران آفریقایی را تغییر دهد. او متعهد می شود تا دموکراسی را شخصاً برای دیگر کشورهای آفریقایی به ارمغان بیاورد. او میانجی دعوای میان موبوتو و لوران کابیلا در زایر می شود. در بروندی دخالت می کند. برای لیسوبوا رئیس جمهوری نامه می نویسد، رئیس جمهوری که قصد برگزاری انتخابات در برازاویل را ندارد. او متوجه اهمیت دموکراسی در آفریقا هست. او متوجه است که دموکراسی برای آفریقا الزامی است و می خواهد راه دموکراسی را برای قاره سیاه هموار کند. au reste de l'Afrique et qui va aussi conforter sa position intérieure. Jean-Yves Olivier, merci beaucoup d'avoir répondu à nos questions. Merci à vous.